سلام خدمت کاربران عزیز آلاکد با قسمت دوم از آموزش زبان برنامه‌نویسی PHP در خدمت شما هستیم. این جلسه میخوایم در مورد متغیرها توضیح بدیم که متغیرها چی هستند، چطوری میتونیم ازشون استفاده بکنیم و به چی کارمون میاد. من بخوام یه مثال ساده براتون بزنم، متغیر مثل یک ظرف میمونه که شما یک اطلاعاتی رو داخلش میذارین و هر جا خواستین از این اطلاعات استفاده میکنین. مثلا شما میخواید که نام یک دکمه رو، مثلا اسم یک دکمه داخل سایتتون مثلا اسمش ثبت نامه مثلا، بعد این شما میایید اسم این ثبت نام رو داخل یه متغیر میذارید، بعد هر اون اسم رو فکر کنید توی 100 تا فایل استفاده میکنید. یه دونه پوشه مثلا config.php میسازید، یه متغیر داخلش میذارید به نام نیم، بعد این نیمه مثلا ثبت نامه توشه، بعد میاید از این فایل config.php توی مثلا 100 تا فایل دیگه استفاده میکنید. درسته؟ بعد هر وقتی که بخواید بیاید اسم اون ثبت نامه رو تغییر بدید، دیگه نیاز نیست که برید کل اون پوشه هایی که از این اسم ثبت نام داخلش استفاده کردیم بیاین برید دونه دونه تغییرش بدین. فقط کافیه که اسم اون ثبت نامه رو، اون ثبت نام داخل اون متغیر رو، اون کلمه ثبت نام رو عوضش بکنین، داخل کل سورستون اون ثبت نامه تغییر پیدا میکنه به اون چیزی که شما نوشتید. و حالا یه نمونه که ما بخوایم بنویسیمش رو براتون میاریم. آموزش قبلی، آموزش نصب زمپ که ما بهتون یاد دادیم، اول وارد اون درایوی میشید که زمپتون رو داخلش نصب کردین، گوشه زمپ htdocs، و اینجا اون پروژه ماست. خب من index.php رو بازش میکنم. خب اینجا میبینید قبلا من یه دونه سلام داخلش نوشتم. برای نوشتن کد PHP ما الان اینجوری بخوایم شروع بکنیم، اینا کد نیستن و بخوایم اگر کد PHP شروع بکنیم باید اول تگ PHP رو بازش بکنیم. خب تگ PHP رو ببخشید، خب این تگ PHP رو باز میکنید به این صورت و به این صورت هم میبندید. خب هرچی که بین این دوتا باشه همون کد PHP شماست. خب ما الان میخوایم یه متغیر بنویسیم. متغیرها در PHP با علامت دلار نوشته میشن به این صورت: دلار امیر، مثلا اسم دلخواهه، این امیره مثلا میتونه باشه علی، هر کی، محمد، رضا، هر چی که دوست دارید، اسم دلخواه. بعد من مثلا یه متغیری میسازم به نام امیر، بعد یه اسپیس مساوی است با، بعد مثلا میخوام امیر رو قرار بدم با 1. اوکی. بعد باید حتما آخر متغیرتون سیمیکالن بذارین، به این علامت میگن سیمیکالن، حتما باید این علامت رو داخلش بذارید. خب الان ما یه متغیری تعریف کردیم که چیزی که داخلش هست عدد 1. ما میخوایم اینو نمایشش بدیم، اکو دلار امیر. خب الان ما بخوایم اینو نمایشش بدیم مثل آموزشی که براتون گذاشتم، اول ما زمپ رو باز میکنیم. خب آپاچی رو استارتش میکنیم. خب فعال شد، ما داخل مرورگرمون میشیم. من اینا رو پاکش میکنم. خب میرسیم لوکال هاست /index.php. خب ببینید که 1 رو برای ما اینجا نمایش داد. الان ما هر وقت بخوایم این عدد 1 رو عوض بکنیم، فقط کافیه که اینجا مثلا این 1 رو پاکش میکنیم، مینویسیمش 2. وقتی که ما دوباره این رو رفرش بکنیم میبینید 1 میشه 2. و اینم بهتون توضیح بدم که ما میخوایم یه متغیر دیگه تعریف میکنیم، اسمشو میذاریم علی، برابر است با دبل کوتیشن سمیکالن. اینجا برای نوشتن مثلا بخواید یه نامی چیزی بنویسید، مثلا من این علی رو برابر میذارم با علی. اوکی. بعد اینجا به جای اکو امیر میام علی رو اکو میگیرم.
خب ما داخل مرورگر دوباره رفرش کنیم می‌بینیم که برامون نوشته علی. خب بعد یه جور دیگه هم من می‌نویسم دلار علی برابر است با تگ کوتیشن، بعد اینو قرار میدم با مثلا محمد. اوکی. بعد میایم این علی، اسم این علیه رو میذاریم علی 2. بعد علی 2 رو الان اکو بگیریم بهمون محمد رو نمایش میده. فقط فرق بین دبل کوتیشن با تک کوتیشن چیه؟ بخوام نمونه براتون بگم، من اینجا می‌نویسم دلار امیر، دلار امیرم داخلش میذارم و اینور اینجا می‌نویسم دلار امیر. خب الان از رنگ ادیتورم باید فهمیده باشید که اینجا آبیه، اینجا نارنجی. خب ما اگر بخوایم جفت اینا رو اکو بگیریم، من یه دونه اکو میگیرم دلار علی. خب داخل مرورگر بریم ببینیم که اینجا برامون نوشته چه محمد، بعد اینجا هم دلار امیر رو نوشته، بعد نوشته علی 2. چرا اینجا این چیز رو نوشته؟ خب ما اول اومدیم اینو اکو کردیم، اینو نوشته محمد دلار امیر، درسته؟ اینجا نوشته چی؟ محمد دلار امیر. خب من بذار یه فاصله بینشون بذارم. خب ببخشید. خب میره خط بعد. خب میبینید که اینجا یه جا نوشته محمد دلار امیر، اینجا نوشته علی 2. الان دیگه باید فرقش رو فهمیده باشید. فرقش اینه که در دبل کوتیشن وقتی که بخواید یه متغیر رو بذارید، اون چیزی که داخل متغیر رو براتون میاره. در تک کوتیشن کل این متغیر رو براتون مینویسه و اطلاعاتش رو براتون نمیاره. خب این از آموزش متغیرها در زبان PHP که متغیرها در زبان PHP پرکاربردترین چیزی هستن که در هر پروژه با اینا کار. مثلا نمونه بخوام براتون بزنم، من برم داخل اینجا گیتاب خودم رو براتون باز کنم، یه نمونه کدی که قبلا نوشتم رو نشونتون بدم که متغیرها به چه دردی میخورن. خب من وارد گیتابم میشم، مثلا این سورسی که قبلا نوشتم رو index.php شو باز میکنم. خب میایم پایین میبینیم که اینجا من یه متغیر تعریف کردم به نام k1 که توش نوشته چی؟ تست سرعت، و همینجور 4 تا متغیر دیگه هم اینجا تعریفش کردم. خب الان من اومدم یه دکمه ربات تلگرامی تعریف کردم اینجا و اینجام تنظیماتش رو تعریف کردم که نمیدونم ریسایزش تروه، بعد آن تایم کیبورد یعنی که یه بار استفاده کنید دیگه از بین بره فالسه، بعد چیدمان کیبورد این شکلیه. خب الان اگر من نمی اومدم از متغیرها استفاده بکنم و نام این دکمه ها رو هر جایی که خواستم می نوشتم، مثلا به طور مثال من اینجا بیام پایین، مثلا به طور مثال من اینجا یه دونه شرط هست، اگر اینجا من نوشته باشم تکس مساوی است با نمیدونم اسم یکی از این دکمه ها، اگر من بخوام بیام اسم این دکمه رو تغییرش بدم، مثلا از تست سرعت بزنمش فقط سرعت، تستش رو بردارم، اگر متغیر تعریف نکرده باشم و از اون متغیر در اون جاهایی که من اومدم از اسم این دکمه استفاده کردم متغیر نباشم، فقط اسم دکمه باشه، باید برم تمام سورس رو بگردم و هر جایی که نوشتم تست سرعت بیام اون تستش رو پاک کنم بنویسم سرعت. باید برم دونه دونه اینا رو ادیت بکنم. ولی وقتی که یه متغیری تعریف کرده باشید، من این متغیر رو اینجا تعریف کردم، فکر کنید من از این متغیر توی 100 تا از این فایل ها استفاده کردم و 200 بار توی این یه دونه فایل من اومدم این
از این متغیر دلار کیوان استفاده کردم. هر وقت من بخوام این تست سرعت رو فقط بذارم بگم که این تستش رو بردارم سرعتش باشه، فقط کافیه که بیام توی همین یه خط این تست رو پاک کنم، فقط بنویسم سرعت. توی کل کد من این تغییر پیدا میکنه به سرعت. این هم یک نمونه از کاربرد متغیر در زبان PHP. خب این هم از جلسه دوم آموزش زبان PHP از تیم آلاکد در خدمت شما بودیم. تا جلسه بعدی شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم.